دوبله شده در استودیو جن. اوران. بله دایی. چیه؟ چرا لولو؟ چطور میزونه؟ بی سلام علیکم اومدی همینجور نشستی اونجا؟ ها دایی من همینجوری اومدم نشستم، یه ذره حواسم پرته، ازت معذرت. پسرم مریضی؟ ببینم. نه مامان جون چیزی نیست، تو برو بشین سر میز، من خستم، مهم نیست، برو. حتما هست که حدش شست. چه کار کردی که خسته ای؟ دایی با بچه ها رفتیم یه چرخی زدیم. هیچی. رفته چرخ زده. ما اینجا دنبال کارهای تو بودیم، تو برو واسه خودت بچرخره. مرد بودی اول هوای زنت رو داشتی. من نبودم میخواستی چیکار کنی آقا بسر؟ دایی من نبودم چی کار میکردی چیه؟ مگه تو گذاشتی با روشای خودم حلش کنم؟ ارزشو داشتی؟ اوی داداش این چه حرفیه به مرد بزرگ میزنی؟ تازه بگیم ببینم چیو حل کردین؟ جریان چیه؟ یادگار دخالت نکن، میفهمی؟ این جریان بین من و اورهانه. من با اورهان حرف میزنم عقل تو قد نمیده، فهمیدی یا نه؟ اورهان ببین از راه داییت برو، فهمیدی؟ دنبال نتیجه 100% باش، مثل اون شوهر خواهر مسمسود به تته پته نیافتی، فهمیدی یا نه؟ ها؟ هیچم مسمسو نیست. من فاتح شکرجی زاده به عنوان پسر یک خانواده ثروتمند استانبول به دنیا اومدم، اما قشنگترین روزای زندگیمو این چند ماه آخر داشتم. ممنونم که این خوشبختی رو بهم دادین، هم تو هم مادرت پسرم. نمیخواستم خوشبختی که با یه ازدواج دروغی تجربه کردم تموم بشه. معذرت میخوام. فردا یه اتفاق خیلی بزرگ میافته. نمیدونم این اتفاق چجوری تموم میشه. چه مردی که باعث شد تو به دنیا بیایی، چه منی که تو دنیا از همه چی بیشتر دوست دارم. نمیدونم عاقبتمون چی میشه، نمیدونم. فقط اینو میدونم که تو و مادر تو از هر چیزی تو دنیا بیشتر دوست دارم. پسرم سلیم، مراقب مادرت باشی یا خوب؟ اونو به تو میسپارم. خیلی دوستتون دارم. زینب، باید یه چیزی بهت بگم. یه چیزی رو ازت قایم کردم. به شوکت بابا قول داده بودم که بهت نگم. مریم خانم مادر توه. تو رو خدا منو ببخش. فراموشم نکن باشه؟ تو ذهنت اینطوری بمونه. benzedik. Plastik çiçeklere hiç görmedin.
Sen hiç görmedin, dans ettik durmadan, kırık camlar üstünde. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarımda ben unutuyorum. Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış. Yok kimsesi, kimsenin, hiç kimsenin. Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış. Bitti, bitti, bitti kelimelerim. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Boşluklarımda unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarımda ben. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarımda ben unutuyorum. Unutuyorum. صبح بخیر. صبح بخیر. زینب، اگه بلایی سرم بیاد فاتح کل سحری چی داری میگی؟ چی بیاد؟ چی شده؟ تو چیزیت شده؟ نه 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 یعنی چی؟ دوبله شده در فاتح یه چیزی استدیو شده، بگو جن. دیگه چی شده؟ خب نه واقعا چیزی نیست. من فقط قبل خواب به تو نگاه کردم، بعد بازم یادم اومد چه مرد خوششانسیم، بعد خوشحال شدم. فاتح ببین میترسم، بگو چی شده؟ بگو دیگه. هیچی نشده، تو بخواب، هنوز زوده، بخواب. زینب اگه هنوز بیدار نشدی میام از رخت خواب میکشمت بیرون. چرا بیدارم؟ چه خبره؟ میام تو. بیا. صبح بخیر داداش. صبح بخیر سلی. صبح بخیر. زینب تو چرا هنوز حاضر نیستی؟ هنوز تو رخت خوابی. میخواستی کجا باشه سلین جون؟ آدمای عادی این وقت صبح خوابن دیگه. نه خب فاتح، دیروز با سلین قرار گذاشتیم صبح اول وقت پاشیم یکم بدویم، فقط میخوریم میخوابیم، باید یکم ورزش کنیم، اما انگار تو امروز زیاد خوب نیستی. اگه میخوای کنسل کنیم کل روز با هم باشیم ها، چطوره؟ نه نمیشه، یعنی من تا شب تو شرکت کلی کار خب باشه، منم باهات میام پیشت میشینم. فدات شه، جدا نمیشه، شایدم بعدش من بیام پیشتون. باشه باشه پس من پایین منتظرتم.
باشه اومدم. فاتح، تو چرا مثل بچه گربه های معصوم نگاه میکنی؟ یه خبری هست، بگو چی شده؟ چیزی نیست. اگه چیزی نیست دیگه با اینجور حرفا زهره ترکم نکن. ترسیدم. ترسیدی؟ بله. میشه بغلت کنم؟ عزیز دلم. پاشو حاضر شو. باشه. اوه. بگیرش عزیزم. صبح همگی بخیر. صبح بخیر. سلام، خوش اومدی. بیا بشین. نه خاله مقدس، نمیشینم. امروز روز ورزشمونه، برای همین اومدم، اما شما هنوز خوب نشدی. ارم جون، وضعیت من یه چیز ساده که نیست. یکی دو روز از جام بلند شدم. اصلا حسابی زمینگیر شدم جون. درسته خاله مقدس، معذرت میخوام. فکر نمی‌کردم حالتون اینقدر بد باشه. تا کی میتونی راه بری مقدس؟ مادر جون، نمیدونین که چقدر دلم میخواد زودتر خوب بشم، اما چون کسی نیست به من برسه دوره نقاهتم طولانی شده مادر جون، وگرنه منم به خدا میخوام پاشم را برم تو دشت و دمن بدوم به جون شما. تو دشت و دمن بدوی؟ خب آدم وقتی زمین گیر میشه تازه میفهمه چیزای ساده چه لذتی داشتن. آره به خدا. هی جانم، الهی دورتون بگردم. نمیتونم تو رو حین دویدن تو دشت و دمن تصور کنم. سعی میکنم تصور کنم، اما اون دشت و دمن یهو عوض میشه و تبدیل میشه به یه مرکز خرید. مادر جون، شما واقعا دلمو میشکنی. دخترم، تو هم برای خوب شدن کوچکترین تقلایی نمی کنی. مادر جون، شما فکر میکنین من نمیخوام خوب بشم؟ واقعا فکر میکنین من از این وضع خوشحالم؟ اصلا میدونین من برای اینکه الان بلندشم بتونم بدوم حاضر بودم از چیا بگذارم؟ اصلا میتونین منو درک بکنین؟ آخه خاله مقدس، تو که اینطوری شدی انگار منم یه چیزیم کم شده. عزیزمی. چی شد؟ موشونجاست. آره واقعا که مادر تو چی کار کردی؟ درمونش کردم پسرم، درمون. ببخشید، با کی کار داشتین؟ منم سلین خانم. مصطفی، ببخشید یه لحظه نشناختم، بدون کت شلوار ندیده بودم. امروز مرخصیم، برای همین اینطوری پوشیدم. مرخصی؟ برای چی؟ یه مرخصی نگیرم سلین خانم؟ نه بابا بگیر، حقت. اما تو تعطیلی آخر هفتم خونه میموندی. اولین باره که با شوالی و تیشرت میبینم تعجب کردم. بیرون چند تا کار دارم، برای همین خانم. با اجازه سلین خانم. من حاضرم سلی، بزن بری. چی شده سلی؟ الان مصطفی رو دیدم. خب مگه چیه؟ یه جوری بود، سیاه پوشیده بود، عینک آفتابی هم زده بود و شاید تیپش رو عوض کرده. نه زینب، مصطفی کلا این روزا یه چیزی شده. سلی، شاید باورت نشه اما فاتح هم مشکوک میزنه. همش حس میکنم یه چیزی رو قایم میکنه، هرچی هم میپرسم نمیگه. ولش کن، بالاخره معلوم میشه. آره. اینو بگیر بذار تو کیفت. بریم دیگه، من حاضرم. بدو. آی خوبم.
ساعت 5 عصر بیا سوله بیکوز. ساعت 5 عصر بیا سوله بیکوز. به هیچ کس هم چیزی نگو که سوله بیکوز. ها انتخاب خوبیه، در خدمتی. ساعت 5 عصر بیا سوله بیکوز. به هیچ کس هم چیزی نگو. چه خبره؟ نه دایی چیزه سلیم پیام داده، میگه طرف من معذرت خواهی کن بابت اون جریانا. میدونی داره عذرخواهی میکنه، میگه پشیمونه. ها باش. به بازم همون آی پی. تو کی هستی؟ کی آخه؟ روانیمون کردی. تصمیمتون قطعیه مریم خانم؟ آره قطعیه. از این به بعد اختیار اون هولدینگ با توه. اینطوری که میگین یکم بهم استرس دست میده. کی برمیگردی مریم خانم؟ دیگه تصمیم برگشتن ندارم. تا وقتی که بمیرم و همه چی به زینب برسه کارا رو تو مدیریت میکنی. خدا نکنه مریم خانم، لطفا اینطوری حرف نزنی. البته که هر کاری بتونم میکنم، اما میگین همه چی رو ول میکنین و از همه کارا دست میکشین. اصلا نمیفهمم. شما تازه به زینب خانم رسیدین. از کدوم رسیدن حرف میزنی تو؟ هیچ میدونی اینطوری چقدر برای من سخت داره؟ انقدر نزدیکت باشه اما نتونی یه دل سیر بچت رو بغل کنی. همین بهتر که دور باشیم. تو هم همینطور دورا دور به فاتح و زینب برس. لازم باشه یکی دورو برشون بذار. همین که بدونم دخترم و نوام حالشون خوبه کافیه. خب کی تصمیم داریم بریم؟ چند نفر دیگرم باید ببینم، بعدش میرم. به زودی. هی میگم فکر نکنم اما فکرم پیش فاتح سلیم. اصلا این روز صبح خیلی مشکوک بود. پاک احساساتی شده بود. فقط اون نیست زینب، مصطفی مشکوک میزنه. این مرد چند ساله با همون کار میکنه. اولین باره میبینم مرخصی میگیره. تازه مثل این کارگاه ها سر تا پا سیاپوش شده. اینم یه چیزیشه. هست اما چی؟ معلوم میشه. نگرانم. آی به خدا از گشنگی و آی خستگی توهم زدم. سلین دارم فادیکو میبینم. توهم نیست فادیکه. زینب، سلین، فادیک، زینب تو کی رفتی که برگردی دختر آخه؟ دلم یه ذره شده بود سلین جون. خوش اومدی عزیزم. عزیز دلم. بچه ها یه اتفاق مهم افتاد. چی شد؟ مته به هم ابراز علاقه کرد. چی؟ راست میگی؟ چی گفت؟ کی ابراز کرد؟ نکنه اومد بلو؟ وای اومد بلو؟ ببینم فقط ابراز علاقه کرد یا پیشنهاد ازدواج هم داد؟ وای فوری ازدواج میکنی؟ وای آره چی میگم چه ازدواجی؟ بابا دخترا یواش ترمز کنین. الان تا جایی که بتونم همه رو خودم براتون قشنگ تعریف میکنم. خب باشه همه چی رو بگو، اما از همون اول میخوام شروع کنی یا باشه تا کوچکترین جزئیاتش هم میخوام بدونم. باشه خودم براتون همه چی رو تا کوچکترین جزئیاتش تعریف میکنم. اما اینجا نه دیگه، بیاین بریم یه جایی بشینیم چایی قهوه چیزی بخوریم، منم همه چی رو بهتون بگم. خب به نظرم فکر خیلی خوبیه سلین، مگه نه؟ منم بعد جوری گشنم شده. ورزش چی؟ از اول هفته ها با یه رژیم خوب. قبوله بریم. عالی بریم. وای باورم نمیشه کجا ابراز علاقه کرد. جواد این دفعه من نمیام یعنی چی؟ ها؟ از این خبرها نیست. میای فهمیدی؟ اعتراضم نمی کنیم. حرف اضافی هم روشنه؟ چه خبره اتام کاپیتان؟ چرا لب و لوچت آویزون شده؟ نکنه این کله پوکال تو گرفتن داره؟ نه کاپیتان،
موتور رو چک کردم و از اونی که فکر میکردیم خرابتره. جدی؟ چقدر؟ حسابی تو خرج میافتیم کاپیتان. حتی یکی تازه‌ش هم بخری برات بهتره. چه کار کنیم اتم کاپیتان؟ زهر بزنیم چشممونم خراب شه؟ امسال پول چایی رو میذاریم برای این. هرچی باشه نونمون این کشتی در میاره دیگه. آفرین راست میگه شوکت. شده در استدیو جن. جواد شنیدی شوکت خان چی گفت؟ تو هم با ما پا میشی میای اونجا کار میکنی، به کاپیتانمون کمک میکنیم. این کشتی ما هم هست آقا پسر. نون ما هم از این در میاد. نمک خودی نمک نون نشکندی که. بابا کامیل راست میگی، اما شازیمن چی میشه پسر؟ آخه داداشم مگه شازیمن از خونه در میاد کسی ببینه خوشش بیاد آخه. خود ما هم از پشت پنجره دیدیمش. تو حرف منو بشنو. ما میریم برمیگردیم اون هنوز پشت اون کامپیوتر نشسته چیک چیک داره بازی میکنه. نره راست میگی. نه اینجوری هیچ خیالم راحت نیست. من نمیرم آقا جون، من نمیرم. به کازم اوستا زنگ زدم میاد وضعشو ببینه اما بی خوده. خب یه بارم من امتحان میکردم، شاید یکم از خرجش کم میشد. باشه بیا ببین. بریم. شوکت چیه؟ به چی داریم بر نگاه میکنی؟ اون ملافه ها رو ببریم واسه یادگار بینم. چشم. باید باهات حرف بزنم. تو اینجا چیکار میکنی؟ خوش اومدی آبجی، بفرما تو بفرما. سلام کاپیتان، حالت چطوره؟ چقدر عوض شدی؟ بیرون میدیدمت نمیشناختمت. عمره دیگه، از اون موقع خیلی گذشته. بله. چیه؟ اومدی اینجا گپ بزنی؟ کارو مریم؟ شوکت من یه سر به موتور بزنم بیا باشه. خدا نگهدار کاپیتان. با اجازه آبجی. نگران نباش شوکت، دیگه منو نمیبینی. یعنی چی؟ کجا میری؟ برمیگردم شوکت. تو لجبازی ما دوتا زینبه که ضربه میخوره. حالا که خیال نداری کوتا بیای من میکشم کنار. پس میخوای برگردی؟ خوبه، خیلی خوشحال شدم. میرم. همین که زینب زنده و خوشبخت باشه برای من کافیه. تو هم خیلی مراقبش باش. تو دخالت نکن کارو مریم. چجور تا اینجا بزرگش کردم؟ از این به بعدم هواشو دیارم، فهمیدی؟ نگران نباش. خیال نداری عوض شی نه شوکت دره؟ هیچ دلت نمیخواد عوض شی. نه که خودت عوض شدی کارو مریم. باز داری ول میکنی میری دیگه. خلاصه اینجوری شد یادگار. بچه سیواسیه به فادی گفته من عاشقتم. خب تو چی گفتی؟ چی میخواستی بگم؟ منو که میشناسی، من زن عشقم خواهر جون. من همیشه هم مادر دختران بودم هم دوستشون. شکر خدا جفتشون دخترای آزادین، براشون کم و کسری نذاشتم. فقط برگشتم بهش گفتم دخترم همه چی با رسم و رسوم درستش پیش بره. میدونی که من این روزا زیاد به مردم جماعت اعتماد ندارم خواهر جون. میدونم، اصلا شک ندارم. واسه همینه که با هر تلفن و هر نامه‌ای که میاد کلتو این ریختی میکنی، چشاتو سیاه میاه میکنی، میدوی میره سر قرار. نه تو چرا منو با دخترها یکی میکنی یادگار؟ اون حسابش جداست خواهر. فادیک هنوز دانشجوه. من نظر تو رو نمیدونم، اما به نظر من هر زنی باید رو پاهای خودش وایسه یادگار. اینو راست میگه. نظر منم دقیقا همینه. یادگار خواهر از این دنیا هیچی بعید نیست جونه تو. از کجا معلوم فردا روز چی پیش بیاد؟ دختره بره درسشو تموم کنه، قشنگ 6 تا علنگو بندازه دستش، بعد مگه شوهر قطع خواهر او 100 تا میان خودش انتخاب میکنه. آره راست میگه.
باید درباره این پسرم تحقیق کنیم یادگار. من چه میدونم این بچه کیه؟ فقط میدونم اهل سیواسه. لات و لوته یا نه، دزده، عیاشه، بچه پول داره، تو جیبش پیشه. دروغ میگم یادگار. ببین آیفر، حالا که این پسر دوست فاتحه، پس بچه خوبیه، در این شک. زنده باشی. میگن مادر رو ببین دختر رو بگیر. خب دوستشو ببین خودشو ببین. آره میشه. البته از نظر پول و پله یه ذره شک دارم آیفل جان. خب تو ماد ما خیلی ببخشید اما از نظر ثروت و اینا یه ذره خوبه. کشتیاشون، خونه باشه بابا، این اونقدر هم مهم نیست یادگار. مهم اینه که آدم باشه. غیر از اینه اینا هنوز جوونن، کار میکنن در میارن. تازه فادیکم امسال درسش تموم میشه. تابستون یه عروسی مفصل براشون میگیریم یادگار. یه عروسی براشون بگیرم، بزن به کو بریز به پشت، 100 جور غذا درجه یک. و یادگار ببین چی به فکرم رسید، گوش کن. میگم این خونه خالی سر کوچمون یادته؟ فهمیدم، طبق دومی رو میگم برم با زنه حرف بزنم تا تابستون خونه رو به هیچ کسی نده، اونجا رو برای بچه‌ها بگیرم. دخترم جلوی چشمم باشه، دور نشه. طفلی غیر از من هیچ کس نداره. اوی آیفر، تو آدمو جنی میکنی. عروسی گرفتی، خونه گرفتی. خب بگو ببینم چند تا بچه برات نه بچه نمیخوام بابا، بذار یکم بگردن کیف کنن، از زندگی مشترکشون لذت ببرن. 2 سال بعد 2 تا بچه خوبه. اوی آیفر بس، جونم به لبم رسید. خاله یادگار. جواد کامی یه براتو چای بزن. نه زحمت نکش، تو کشتی داشتیم. شوکت خان هرچی ملافه و لعاب تو کشتی بود فرستاد. چیکار کنیم؟ میخوای ببریم بالا؟ نه لازم نکرده، شما بذارید همونجا جلوی در. اورهان اومد میگم ببره بالا. بریم. داریم برای چای حاضر میشین؟ آره آره به به سلامتی خواهر، خدا بده بریم. برکت. برین قشنگ پولتون رو در بیارین و بعدش هم بیارین. خاله آیفر، من نمیرم اونجا. اینجا باشه، بدونی که من اینجام. یه وقت اگه چیزی لازم داشت هر ساعت بخوای میتونی بهم زنگ بزنی. هر کار مردونه ای، چه میدونم کار باغچه رنگ تعمیرات باشه. خاله یادگارم میدونه هر کاری بهم بگه انجام میدم. اگه نه هرچی همه چی. خیلی خوب، اینا کنار اینجا وانستیم. برین اونا رو بذارین پشت در. بریم به سلامت. باشه فهمیدم، برو. باشه مرده که دهنگو شد. خلاصه اینجوری. وای این عالیه، پس اینو جشن بگیریم، همه با هم یه برنامه بچینیم. آره خیلی خوب میشد، اما نمیدونم، نمیخوام زیادی بالاها بپرم. ببینین همین دیروز بهم ابراز علاقه کرد، اما امروز یه زنگم بهم نزده حالمو بپرسه ببینه دارم چی کار میکنم. آره اورهانم اینجوریه، دیروز اون همه هرسم داد، امروز یه زنگم نزد. ببین فاطمه هم همش میگه بریم بگردیم، امروز گفت کار دارم. به نظرتون اینا دارن چی کار میکنن؟ من طاقت ندارم، الان به مت زنگ میزنم میپرسم. آره بزن. مگه دستم به این ایمیل نرسه به جون خودم میگیرم میکوبمش زمین، همینجوری این سوز لهش میکنم، همینجوری لهش میکنم. ای وای. الو فادیک چطوری؟ خوبم مت، ممنون. تو چطوری؟ چی کاره میکنی؟ منم خوبم دیگه، درگیر کار و زندگی. چه بهتر. چیزه منم با دختره اومدم بیرون، میخوایم همه با هم امروز یه برنامه بچینیم. تو هم میخوای با همون بیای؟ آی نه من نمیتونم بیام فادیک، انقدر کار دارم که نگو وقت ندارم سرمو بخارونم. ببین فادیک جون، کارم تموم شد بهت زنگ میزنم. باشه بعدم میبینمت. فعلا خدافظ. بهش از روز اول دروغ گفتیم. مجازاتم کن سبزه. قطع کرد. صبر کن من به اورهان زنگ بزن. ببینم به من گفتی عوضی ها؟ این بهتره. هم اورهان، با اینکه خودت زخمی میکنی. سلی الو سلی، چطوری اورهان جون؟ کجایی؟ کجا قراره باشم؟ خب چیز دیگه خونم. وقتی اینطوری میگی حتما داری یه کاری میکنی، بگو ببینم کجایی؟ چی؟ گفتم خونم دیگه. ای بابا خونم، حتی تو اتاق خودمم خونم. همین. حالا که خونه یا کارمارم نداری پاشو بیا پیشم، هواتو کردم. پاشم بیام؟ پیشت بیام. چیز پیشت. سلین امروز ممکنه این کاری برام پیش بیاد سلین جون. آره خب الان بیکارم اما شاید کار پیش بیاد.
امروز میگم یه کاری بکنیم، نه که امروز نمیتونیم همو ببینیم چیز کنیم، فردا یه قرار بذاریم. نظرت چیه؟ با هم دیگه یا اصلا فرداشه پس فرداش باشه جونم. من الان خیلی کار دارم، بعدن حلش میکنیم. خب بهت زنگ میزنم با هم صحبت کنیم. قربونت. قطع کرد. میدونم چیکارش کنم. سلین چیکار میکنی؟ مگه دیوونه شدی؟ چیکار کنم زینب؟ اهمیت نداره. نه البته که اهمیت میدی، اما وقتی هیچی تو دستمون نیست اینطوری بی برنامه همچین کاری بکنیم اونا رو از خودمون دورتر میکنیم. اینجوری خوب نیست. موافقم، حق با زینب. یه لحظه. بله زینب. سلام فاتح جون، رفتی سر کار؟ آره مشغولم. دیگه چی کارا میکنی؟ دلم برات تنگ شده، بیام پیشت؟ نه خب نمیشه. کار دارم، چند تا جلسه دارم. فردا میایی چطوره؟ باشه منم با دخترها بیرونم. باشه پس بهتون خوش بگذره، بعدن حرف میزنیم. باشه عزیزم. امیدوارم. گفت کار دارم و قطع کرد. حتما یه کلکی تو کاره. شک ندارم اینا یه کلکی تو سرشونه، منم دیگه مطمئن شدم. اما معلوم میشه بی سر و صدا براشون کمین میکنیم و یهو مچشون رو میگیریم. بی صدا کمین میکنی؟ بله. خب دخترها پاشین بریم. کجا میریم؟ میریم دم شرکت فاتح کمین میکنیم، وقتی راه افتادن تعقیبش میکنیم. صورت حسابمون رو میارین. آی سلین یادم رفت پول بردارم، تو حساب میکنی لطفا؟ باشه من دارم. آخه خاله مقدس حالا که نقشه ای نداریم، تو هم که راه افتادی خب میرفتیم باشگاه، شاید اونجا فکری به ذهنمون میرسید. ارم جون مگه وضع حالمو نمیبینی؟ من با این وضع چجوری برم باشگاه اصلا؟ صبح داشتید میدویدید. مگه ندیدی منو چجوری ترسوند؟ هر کی ندونه فکر میکنه این یه زن فهمیده و محترمه، هدف زندگی شده اذیت کردن من. به خدا هنوز اعصابم به هم ریخته است. ولش کن، بیا چای بخوریم. گلای بفرمایید مقدس خانم. مقدس چطوری؟ یکم بهتری نه؟ مادر جون واقعا به لطف شما شد. آدرنالین واقعا چقدر کارساز بوده. به خدا منم شوکه شدم. چطور یه بار افتادم ها؟ بله چه فوری دویدی و رفتی دخترم. واقعا هنوز از شوک در نیومدم. مگه نه؟ بله اینو همش به خاطر آدرنالین. عزیزم آدرنالینم بخوای برات فراهم میکنیم اگه برات مفیده، چرا که نه؟ واقعا چقدر زن شوخی هستی. اخلاقمه دیگه. چقدر زن مسخری هستی. خاله جون باشگاه نمیری؟ وای باشگاه سرمو بردی ارم جون. چه باشگاهی؟ بیا چای بخوریم. گلای بفرمایید مقدس خانم. دختر تو اینجا بودی همش زهره ترکم میکنی. چای بذار، چای سبز. چشم. اوی برای چیرینی آوردم. یادگار یه چیزی بگم. چی؟ میگم میشه منم با شما بیام. کجا؟ زمین چای دیگه. یادگار از وقتی یادم از این محله در نیومدم، یه عمره اینجا موندم. میگم یه جای تازه ببینم، یه ذره فرهنگم زیاد شه. آخه آیفه ما میریم اونجا کار کنیم، تو دنبال چی هستی دختر؟ بابا خب منم اونجا کمکتون میکنم. فکر کردی میشینم تماشاتون میکنم؟ فقط یادگار فقط شوکت خان میذاره. من فکر نکنم چیزی بگه، میپرسیم. کار زیاده، آدم لازم داری. آره. آی ببین اومد، ازش میپرسی. خان داداشم خوش اومدی. چرا نپرسیدی؟ آیفر مگه کوری ندیدی؟ کارت میزدی خونش در نمیرفت. من برم ببینم چه مرگشه. تا شیرینی تو کوف کن. ای خدا به خیر بگذره.
ببخشید. اوی قلبم واسه بفرما. شوکت تاشکین و اورهان گنای کجا؟ خانداداشم خونه است ولی اورهان رفته. چه خبره؟ داداش در واکو. آها اینام دم به دقیقه میان اینجا. چرا؟ باز چه خبر شده؟ یادگار تو کلید نداری؟ خانداداش پلیسا اینجا. واسه چی؟ شوکت تاشکین ازتون شکایت شده، باید با ما بیای. کی شکایت کرده؟ داداش باز چی کار کردین؟ بفرمایید تو کلانتری میفهمی. خدا کنه نفهمیده باشه دنبالشیم. چطور بفهمه زینب؟ تو تاکسی هستی. نگاش کن پس بهمون دروغ گفته. مگه نگفته بود تا شب تو کارخونه است؟ شک ندارم این جریان به ارتان مربوطه، مطمئنم. آره الان میفهمیم چه کلک زیر سرشونه. آخ اورهان خان اگه دست تو هم تو کار باشه. وای داره دور میشه. آقا گاز بده. مرگ من تندتر برو. جون مادرتون ماشین گم نکن. گاز بده تندتر. آقا از اون ور برو خواهش میکنم. گاز بده بابا گاز بده. اورهان مته اینجاییم رفیق. حواستون بود؟ کسی که تعقیبتون نکرد؟ نه داداش منم کسی ندیدم. تو رو تعقیب نکردن؟ هیچ کس نمیتونه منو تعقیب کنه. همه چی آماده است؟ ما حاضریم رفیق، فقط تو موندی. خوبه. مصطفی کجاست؟ با تو نبود داداش؟ نه منم فکر میکردم با شماست. وای فروخت. حتما ترسیده. بهش نمی اومد اینجوری باشه. ولش کن، نیاز نداریم. برام چی آوردین؟ میچه این چیه؟ اینا رو از کجا پیدا کردی؟ خیلی ببخشید رفیق، نمیشد با دست خالی رفت. شماره 4. شماره 3. شماره 1. بد نیست. این خوبه. بفرمایید. اوه حاضریم؟ حاضریم؟
دوبله شده در استودیو جیم. تو اومدی اینجا که چی بشه؟ از جونمون چی میخوای؟ خودتون بگین چی میخواین. دوروبر زینب نمیپلکی. از زندگیمون میری بیرون. برای همین منو فرستاده بودین روسیه؟ اونم با اون تریلیه؟ چه روسیه‌ای مصطفی؟ بله آقا فاتح. چرا؟ داشتن میرفتن گفتن تو راه برسونن. بفرمایید مریم خانم، میشنوم. خب زیاد وقتتو نمیگیرم فاتح. خواهش میکنم. راستش دارم میرم. کجا؟ برمیگردم. منظورتون چیه؟ از ترکیه میری؟ بله دقیقا. من فکر میکردم دوباره زینبو به دست میارم، اما مشخص شد که شوکت این اجازه رو نمیده. نمیخوام به خاطر حرص و لجبازیایی ما زینب من لطمه بخوره.